قسمت چهارم از مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. این داستان حقیقی است. سرگئی اسکریپال، خیانت، انتقام و سایه‌های مرگ. آغاز با نوواچوک. در 4 مارس 2018 شهر آرام سالزبری با معماری قدیمی و خیابان‌های سنگفرش ناگهان به کانون یکی از مرموزترین پرونده‌های جاسوسی تاریخ تبدیل شد. سرگئی اسکریپال و دخترش یولیا پس از صرف نهار در یک رستوران محلی روی نیمکتی در میدان عمومی نشستند. رهگذران به سرعت متوجه شدند که چیزی غیرعادی در حال رخ دادن است. اسکریپال بی حرکت بود و یولیا در حال مبارزه با نفسهایش. اوژانس فراخوانده شد، اما پزشکان وقتی به صحنه رسیدند نمی توانستند وضعیت آنها را توضیح دهند. چیزی که در ابتدا مسمومیت غذایی به نظر می رسید به زودی به یکی از عجیب ترین حملات شیمیایی در خاک بریتانیا تبدیل شد. GRU و مأموریت‌های پنهان. سرگئی اسکریپال در 23 ژوئن 1951 در کالینینگراد روسیه به دنیا آمد. او پس از تحصیلات ابتدایی به ارتش شوروی پیوست و با تلاش و مهارت‌های بالای خود به اداره اصلی اطلاعات روسیه یا GRU راه یافت. سازمان اطلاعات نظامی روسیه یکی از پیچیده ترین و محرمانه ترین ارگان‌های اطلاعاتی جهان است. این سازمان در دوران جنگ سرد نقشی کلیدی در جاسوسی، کارهای اطلاعاتی تحت نظارت ارگان نظامی ارتش داشت و در این کار بسیار متخصص و متبحر بود و البته در کنار این کارها در ترور نیز نقش‌هایی داشت. حالا اسکریپال به عنوان یک افسر GRU وظیفه داشت در این سازمان اطلاعات حساس درباره ناتو، متحدان غربی و سیاست‌های خارجی را جمع آوری کند. او در مأموریت‌های خارجی از جمله در اروپا حضوری فعال داشت و به عنوان یکی از افسران قابل اعتماد شناخته می‌شد. خیانت و تغییر مسیر. دهه 1990 برای روسیه دوره‌ای پرتنش بود. فروپاشی شوروی کشور را به صحنه‌ای از بیقانونی، فساد گسترده و بحران اقتصادی تبدیل کرد. در این دوران اسکریپال تصمیم گرفت با سرویس اطلاعاتی بریتانیا MI6 همکاری کند. انگیزه او چه بود؟ او بعدها در یک از یادداشت‌هایش نوشت: این دیگر روسیه‌ای نیست که من می‌شناسم. فساد همه جا را گرفته و نظام فقط در خدمت چند نفر است. اسکریپال به مدت 1 دهه اطلاعات مهمی درباره شبکه‌های GRU، ساختار سازمان و افسران فعال آن ارائه داد. این همکاری روسیه را به شدت آسیب‌پذیر کرد و به MI6 اجازه داد تا عملیات‌های GRU را در غرب خنثی کند. دستگیری و تبادل جاسوسان. در سال 2004 دوران دوگانگی اسکریپال پایان یافت. او روسیه را به خیانت متهم کرد و در دادگاهی محرمانه به 13 سال زندان محکوم شد. اما سرنوشت او به شکل غیرمنتظره‌ای تغییر کرد. در سال 2010 یکی از بزرگترین تبادلات جاسوسان تاریخ انجام شد. این تبادل شامل آزادی 10 جاسوس روسی بود که در غرب دستگیر شده بودند، از جمله آنا چاپمن، یکی از مشهورترین جاسوسان روس. در مقابل بریتانیا و آمریکا 4 جاسوس دوجانبه از جمله سرگئی اسکریپال را آزاد کردند. این تبادل در فرودگاه وین تحت نظارت مأموران بین‌المللی انجام شد. این رویداد نقطه‌ای مهم در روابط دیپلماتیک روسیه و غرب بود. پس از این تبادل اسکریپال به بریتانیا منتقل شد و در سالزبری ساکن شد. نوواچیک، سلاحی از دوران جنگ سرد. نوواچیک یک عامل عصبی بسیار قوی در دهه 1970 و 80 توسط اتحاد جماهیر شوروی توسعه یافت. این ماده ترکیبی شیمیایی است که برای ایجاد مرگ سریع طراحی شده و تنها چند میلی گرم از آن میتواند سیستم عصبی بدن را فلج کند. نوواچیک با حمله به گیرنده‌های عصبی باعث اختلال در تنفس و فعالیت قلبی می شود. علائم مسمومیت شامل تعریق شدید،
فلج عضلات و در نهایت ایست قلبی است. کارشناسان امنیتی میگویند که استفاده از این ماده نه فقط برای کشتن هدف بلکه برای ارسال پیامی واضح طراحی شده است. خیانت به روسیه بی‌پاسخ نمی‌ماند. حمله سالزبری و تحقیقات بریتانیا به سرعت دو مظنون را شناسایی کرد: الکساندر پتروف و رسلان بوشیروف. این دو نفر با پاسپورت‌های جعلی وارد بریتانیا شده و به سالزبری سفر کرده بودند. تصاویر دوربین‌های مداربسته آنها را در نزدیکی خانه اسکریپال نشان می‌داد. بریتانیا مستقیما کرملین را مسئول دانست. نخست وزیر وقت ترزا می گفت این حمله نه فقط به سرگئی اسکریپال بلکه به بریتانیا و ارزش‌های بین‌المللی بود. اما روسیه به شدت این اتهامات را رد کرد. پتروف و بوشیروف در مصاحبه‌ای با تلویزیون دولتی روسیه ادعا کردند که آنها صرفاً توریست هایی بودند که برای دیدن کلیسای جامع سالزبری به این شهر آمدند. این ادعا به شدت مورد تمسخر قرار گرفت، چرا که تحقیقات بلینکت نشان داد که این دو نفر مأموران فعال GRU بودند. پیامدهای جهانی: حمله به اسکریپال تنش‌های میان روسیه و غرب را به شدت افزایش داد. بیش از 150 دیپلمات روسی از کشورهای غربی اخراج شدند. تحریم‌های جدیدی علیه مسکو اعمال شد و روابط میان روسیه و بریتانیا به پایین‌ترین سطح خود رسید. این حادثه همچنین نگرانی‌های جهانی درباره استفاده از تسلیحات شیمیایی را تشدید کرد. بسیاری از کشورها امنیت ملی خود را بازنگری کردند و همکاری‌های اطلاعاتی میان غربی‌ها تقویت شد. زندگی در سایه‌ها: سرگئی و یولیا اسکریپال پس از درمانی طولانی و پیچیده از مرگ نجات یافتند، اما زندگی آنها هرگز به حالت عادی باز نگشت. آنها اکنون در مکانی نامعلوم تحت حفاظت شدید بریتانیا زندگی می‌کنند. در پایان لازم به یادآوری است که چون در این چرخه ترور دختر اسکریپال هم درگیر بود، در قسمت بعدی جداگانه به دختر ایشون هم خواهیم پرداخت و در پایان تصاویری از سرگئی اسکریپال خواهید دید. یک توضیح و یادآوری کوچیک هم هستش که در این گزارش و گزارش‌ها یا داستان‌های بعدی در رابطه با بلینکت خواهد اومد. این هستش که یک وبسایت در واقع هلندی هستش که روی کارهای اطلاعاتی کار میکنه و گزارش‌های در واقع اطلاعاتی و تحقیقی ارائه میده و بسیار در جهان معتبر هستش. پس اگه جایی از بلینکت آمد بدانید که در رابطه با همین وبسایت تحقیقی در هلند هستش. این داستان هم هرچند نوشتار داستان گونه داره ولی بر اساس حقیقت و وبسایت هایی مثل BBC نیوز و گاردین و واشنگتن پست و نیویورک تایمز آمده.